ادامه برنامه بخش حال شما. جناب دکتر صاحب سلیمان نصاری با ما هستند، محقق در طب اسلام و همچنان استاد دانشگاه. امروز در رابطه با ارزش حس ذائقه می‌خوایم صحبت بکنیم. جناب دکتر صاحب سلام، صبحتان بخیر، خوش آمدید. علیکم السلام، تشکر از شما شما که من در دعوت کردین. می‌خوایم در نخست در رابطه با ارزش یا اهمیت حس ذائقه بدانیم که چی هست. تشکر از سوال شما. ما هم به نوبه خود سلام خدمت شما و بیننده های که مکنون برنامه ما شما رو مشاهده میکنه. امیدوار هستم که همگیشان پنجشنبه بسیار خوب را آغاز کرده باشند. واقعا بحث های تسلسلی روزای پنجشنبه ما شما هدف اصلی و حساسی شمی هست که چطور بتانیم بیننده ها را متوجه وجودشان بسازیم و اونمون نعمت هایی که خداوند به شکل رایگان در اختیار ما قرار داده متوجه از او شویم و از اون نعمت ها شکرانگیش انجام بتیم. واقعا حس ذائقه یک چیزی که زیادتر انسان ها اصلا در فکرش نیستند و در بارش زیادتر مطالعه ندارن که این به چی شکل هست، به چی شکل کار میکنه. واقعا او وقت انسان متوجه از این نعمت ها میشه که خدای نخواسته در زندگی انسان کدام اتفاق بیفته. من یکی از خاطرهای خود در شفخانه یکی از مریضا آمد، بسیار به یک حالت افسردگی برم قصه کرد و حتی اشککایش جاری بود، به مرض سرطان دچار شده بود و اونمو حسی که مزر انتقال میداد به دماغ اموج دچار شده بود و انتقال نمیکرد. حس ذائقه یعنی این نمیتونست بفهم لذت غذا را، امو شیرنی و تلخی و تندی را احساس نمیکرد. جناب دکتر صاحب، چطور ما این مزه ها را در قسمت های مختلف زبان اسم میکنیم؟ مزه ها به هر شکل، خب در اینجا امی قسمی که سابق در این نظر بودن طب که قسمت نوک زبان برای خاطر شیرنی هستک، طرف راست و چپ به خاطر شوری و ترشی هستک و قسمت عقب زبان این به خاطر تلخی است. ولی آل وقتی تحقیقات که در صورت گرفته و یکی از دانشمندای انگلیس به این عقیده هستک که میگنه حس ذائقه انسان به شکل منتشر در روی زبان هستک و نمو اجرات برامدگی و پراگنده میتونه درک کنه. فرض مثال اگر ما شما یک چیز میخواییم اول تست کنیم با منوک زبان میتونیم بفهمیم که این تلخ است، تند است، شور است، ترش است، به چی شکل هستک. بنابراین در این دو عقیده وجود داره. یک عقیده کلی طب که کتابایی که ما هم در وقت اناتومی خواندیم همیست که قسمت نوک زبان برای شیرنی، طرف راست و چپ برای ترشی و شوری و قسمت حقه به خاطر تندی هستک. ولی حال تحقیقات نو نشان میتنه خیر امی پراگندگی های حجراتی که در روی زبان هستن اینا از خود خاصیت خواص های دارن که هر کدام وقتی که با اونمو لعاب دهن مواد غذایی داخل از نامشه اینا درک میکنن که تلق بود، تند بود، شور بود که در حقیقت لذت و امومزی غذا رو میفهمن. دقیقاً میخوایم از سن سالم سوالی داشته باشم جناب دکتر صاحب. آیا حس ذائقه انسان در طول عمر تغییر میکنه؟ حس ذائقه انسان تغییر پذیر است. به خاطر امین که تحقیقات نشان میده ببینین یک طفل در دوره طفلی خود به غذا علاقه نداره، ولی در سن کلانی بسیار علاقه خاص به او پیدا میکنه. یعنی این خودش نماینگر هزی هست که نشان میده که حس ذائقه انسان در حالت تغییر هستک و در حالت رشد. و حتی اینم قسم که تیپ و سلوک و عادات و رفتار انسان ها متفاوت است، از اون جمله حس ذائقه انسان ها متفاوت است. مثل اگر یک نوع غذا در خانه پخته میشه 3-4 نفر از او تناول میکنه، اما هر کس درک خود داره. برای یک کس زیادتر لذت بخش است، به اعتداد کم هست، بهتر شاید اید نباشه که اینی آلت تا نشان میده که حس ذائقه در آلت تغییر پذیری هست. دقیقاً. با یک سوالی که دیروز جناب دکتر صاحب نصاری روبرو شدم، میخوایم که ریشه علمیش از شما بپرسم که آیا ریشه علمی داره یا نه. من در جای دیدم دیروز که گفتن شیرینی در نوک زبان، ترشی و شوری در کنارها و تلخی در آنتنهای زبان حس میشه. آیا این واقعیت داره؟ ریشه علمی داره؟ عقیده کلی طب بمی است. امی قسمی که کتابای معتبر اناتومی، کتابای معتبر فیزیولوژی که در تبابت نشته شده بمی کلیاتی که مردم داره و دوستایی که برای شما گفتن اما تو یک مفکوره وجود داره که بله قسمت شیرنی در قسمت نوک زبان، قسمت شوری و ترشی در دو طرف نهایت و در قسمت حقب تلخی هستک. ولی آله که تحقیقات نو نشان میتن چون علم پیشرفت کرده در اینجا
امل و آب در آن نقش داره در ایس زایقه و امو اجرات برجسته که در روی زبان هست اینا از خود یک خواص دارند که ار نمغ امو مواد کیمیایی که بینا برسه اینا درک میکنن میفهمند. یعنی آل میخواین که امو نظریه رد شوه و نظریه نوی که امروز امو کسی که در انگلستانی تحقیق کرده در یک اسپانتونای معتبر هسته که از برادر آلمانی مورا نظر شرط کرده گفته که ای ایس زایقه به شکل منتشر در کل قسمت زبان هست. حتی مثال هم میتونم شما میتونیم به نوک زبان خود ترش هم بفهمیم، ما با نوک زبان خود میخواییم تلخ هم بفهمیم. خیلی باز اگر در حقه به زبان تلخی تنها باشه خیلی با نوک زبان چطور درک میشه؟ یعنی با نظر از این تایید میشه، چون تحقیقات های نو لابراتوارهای جدید آلده جهان ثابت کرده که اس ذایقه انسان به شکل منتشر و نمو حجرات در روی زبان هست که انسان میتونه توسط جو درک کنه. بله، پس صحبت هایی در رابطه با حس ذایقه شده و میخوایم که توصیه هایی که طب اسلام پیرامون همین موضوع داره چه توصیه هایی است؟ توصیه های طب اسلام یک چیزی که بسیار مهم هست. ببینید ما در قرآن عظیم شان یک آیه داریم، خداوند تبارک تعالی میفرماید و فی انفسکم افلا تبصرون، برای انسان ها هشدار میده ای انسان یک بار درباره خلقت و داشته هایی که فیلت هست فکر کن. فکر کن یعنی میتونی از رای نزدیک با خدا برسی. به چی معنا؟ اگر ما یک بالای ایس زایقه فکر میکنیم و نیامت ایس زایقه رو درک میکنیم، همین قسمی که در شروع صحبت های خود ما گفتم که یکی از انسان ها دچار این مرض شده بودن، سرطان داشتن که درک نمیتونستن که ایس زایقه شان همی تلخی و تندی و توشیر نمیفهمید. شما باور کنین اونا هشک میریختن، میگفتن هر غذایی که میخورم ما فکر میکنم که کاه هستک، غذایی که بدون لذت باشه، بدون مزه باشه. حتی بعض وقتا ببینین کسایی که سرماخوردگی ریزش شدید میکنن حس بویاییشان کار نمیکنه، حتی به مزه غذا درست نمیفهمن. چرا؟ حس بویایی و حس چشایی که یا ذایقه هست که اینا توهم کار میکنن که بالای هشتیا هم تاثیر دارن، بالای خوردن غذا هم از میلم بالای خوردن غذا می و لذت هم میبرن. اگر امی اتفاق در وجود ما بفته و امین نعمت الهی در وجود ما نباشه، پس زندگی به چی میشه؟ تبدیل میشه. و چقدر زیبا این خداوند خلق کرده که اگر ما آب شیرین میخوریم در عین وقت آب تلخ می خوریم تفکیک میکنه. و دیگه چیزی که شو گفتی که در امی ایس ذایقه انسان هستک، خود تلخی 10,000 مرتبه از شیرینی که در پیش درک میشه فهمیده میشه. و ای و آل علما دی میگن که این بسیار یک کار حکیمانه خداوند برای انسان انجام داده، به خاطر ازی که انسان در اینجا اگر ما زار یار میبینیم کل چیز تلخ است، دواها تلخ است. خود دوا تعریف شمی هست که از نقصش کده فایده زیاد باشه، تا به نوارز جانبی خود داره. بنان وقتی که چیزای به وجود مضر می باشه مثل زهریات تلخ است، وجود تیز درک میکنه، تفکیک میکنه و اونمو حس ذایقه قوی تر هست به خاطر وجود انسان سالم نگاه کنه. اجازه نمیده انسان تدابیر شه مثلا که بگیره و از اون نجات پیدا کنه یا او را دوباره پس بیرون کنه از وجود خود. اینی حس ذایقه است که برش کار میکنه و اونمو درک قوت قوی خداوند در اینمی حس نهفته. و ما به بیندای گرامی میگم که اینمی نعمت هایی که در قرآن میگه اگر شما نعمت های خداوند حساب کنین نمیتونین. یکیش اون از اون جمله حس ذایقه هست که ما بالاش باید فکر کنیم و از این نعمت باید شکرانگیش انجام بدیم. بله، میخوایم صحبت های شما را بیشتر بشنوم روی چند تصویری که همکارای ما آماده کردن. جناب دکتر بسیار خوب است، بریم با دیدن تصویر و صحبت های جناب دکتر صاحب هم میخوایم که بیشتر بدانیم. یک قسمت از زبان هست که میبینین اونمو برآمدگی هایی که ما گفتیم که در خود خاصیت یک زبان هست و اینمی اونمو ویلای هایی هستند. میبینین مثل یک شکل پیاز ماننده که هر کدام هزی از خود یک خاصیت داره. در وقتش میتونن اینا شوری رو بفهمن، در وقتش میتونن شیرینی رو بفهمن، در وقتش ترشی رو بفهمن، در وقتش تلخی رو بفهمن و حتی سر روان انسان بعض وقت تاثیر میکنه. میبینین اگر دخترک یک چیز تلخ خورده چقدر احساس ناگوار پیدا میکنه، یک جوان حامده هست که یک غذای شیرین بخوره حتی افرازات دهن یا یک دوای تلخ به یک خواهر پیش میکنه. این قوی درک از حس ذایقه وقت بر دماغ این ارتباط برقرار میکنه که این مشکل از و اینی چیزایی که در روی زبان جذب میشه دیده میشه، یعنی چیزایی که با سرخ و زرد و آبی هست، یعنی اینمی چیزای متفاوت هست که جذب میشه و در قسمت تستسپیریا و در اونجا سنسری سل هست که این درک میکنه بدن نرف فایبر میته و در قسمت دماغ این درک میکنه. یعنی
یک بسیار یک سیستم مغلق پیچیده را خداوند به اختیار انسان در قسمت اس ذائقه داده که انسان را میفهمه. اگر خدای نخواسته اینمی سیستم بلاک شود، مثل یعنی ببینید نمک ما مندازیم میخوریم، شوری را میفهمیم، تندی را میفهمیم، ترشی را میفهمیم، هر چیز لذت بخش از غذا بر ما خوشایند میشه، در هضم جذب ما را کمک میکنه. اگر خدای نخواسته اینمی ساها بلاک شود، اینمی قسمت ها نتونه بگیره، دیگه زندگی تبدیل به یک جهنم میشه. انسان اصلا لذت خوردن نمیفهمه، لذت نوشیدن نمیفهمه. باز او ارزش که امروز ما و شما قدرش میفهمیم، غذاهای مختلف و متفاوت تناول میکنیم و لذتش میبریم، از برکت و از خیر و از این نعمت هست که اینمی خداوند در قرآن بر ما میگه و فی انفسکم افلا تبصرون، در نفس های خود بیندیشین، فکر کنین. یعنی فکر کردن به این معنا هست که ما متوجه از این نعمت ها میشیم و این نعمت ها این چیز رایگان نه، همگی رایگان به خاطر از این خداوند بر ما داده. امروز این تکنولوژی پیشرفت جهان که ما میبینیم بنان به یک ساختار است که یک فرد و یک کمپانی را جور کرده، ولی وجود که ما مطالعه میکنیم اینه کی ساخته. سوال است که انسان متوجه از این میشه که این پروردگار ساخته برای ما تحفه داده و به قدر نعمت بفهمه. بله جناب دکتر صاحب، هفته آینده پیرامون چه موضوعی صحبت خواهد کرد؟ ابی بس های حس شروع کردیم، حس ذائقه هست، حس بویایی هست. بله. میشه که بالای حس بویایی یه هم یک فاکتور بسیار مهم در وجود انسان هست، صحبت دقیق داشته باشه. دقیقاً پس هفته آینده بس ما را از دست نتین، میتونین که پیرامون موضوعی که جناب دکتر صاحب اشاره کردن به او هفته آینده صحبت های خاص داشتیم و در اینجا هم تشکری میکنیم از جناب دکتر صاحب سلیمان نصاری، بسیار خوش آمدید. زنده باشید. تشکر. بکر روز خوب و خوش داشته باشید و این قسمت برنامه را هم میتونین که در یوتیوب، در صفحه فیسبوک برنامه بامداد شما تماشا بکنین. کسایی که از دست دادن موضوع بحث این هفته ما را که در رابطه با ارزش حس ذائقه بود، ما خود رفتیم یک وقفه، پس از او دوباره برمیگردیم در بخش چهره های برنامه بامداد خوش که امروز هم یکی از چهره های مطری افغانستان که در عرصه آموزش بیشتر از چند دست تلاش کردن با خود داریم، میخواییم که صحبت ها و تجارب زندگی خود با ما شریک بسازه. الهم وقفه.